پیش از آن که ما درباره کی بودن ذوالقرنین و عالمان امروز او را نسبت به کی تشبیه می‌دهند می‌خواستیم اول درباره چه شخصیت تاریخی بودن ذوالقرنین گفته گذریم. الله در مورد ذوالقرنین در قرآن گفته است: آنها از تو درباره ذوالقرنین می‌پرسم، ما به او قدرت در روی زمین و به او بسیار امکانیت ها دادیم. او به آخر شرق رفت و به آخر غرب. از روی این گفته ها برمی آید که او شاهی عدالت خواه بود که همیشه شکرانی الله میکرد. در سر راه او بسیار خلقیت های واخوردند که فکر و باوری هایشان گوناگون بود. وقتی که به نزد دو کوهی که در سر راه او پیدا شدند رسید، آن وقت او در آنجا انسانهای را واخورد که یگان زبان را نمیدانستند. آنها ذوالقرنین را نمیفهمیدند و ذوالقرنین نیز آنها را نمیفهمید. آن وقت آنها با ایما و اشاره صحبت کردند. آنها به ذوالقرنین گفتند که آنها را یک گروه، یعنی منظور از اینجا یعجوج و معجوج است، که در اینجا ظلم کرده ایستادند. ذوالقرنین، تو شاهی خیلی با قوت هستی. ما آماده ایم به تو هر چقدر مبلغی که خواهی بدهیم تا میان ما و آنها سد بسازی. او ذوالقرنین، به شبهه تو انسان خیلی با قوت و حکیم هستی و دارای قدرت هستی که ما آن را نیستیم. از این سبب ما میخواهیم که تو با ما کمک کنی تا ما خودمان را از آنها حمایت کنیم. ذوالقرنین به این جواب میدهد: پولهای شما به من در کار نیستم، زیرا من خودم پولی کافی دارم. ذوالقرنین حس کرد که آنها خیلی ظالم و ظلم کردند. او به آنها توجه ظاهر میکند و به طرف آنها را میگیرد و به آنها میگوید: من به شما کمک میکنم. از شما تنها قوه جسمانی طلب کرده میشود. من میدانم باید چیکار کرد، اما به من میز، آهن و قوه کاری ضرور است. بعد آنها به یک مانعه بزرگی آهنین ساختند. آنها نتوانستند نه به بالای آن برایند و یا زیر آن را بکوبند یا در او سوراخ کنند. وقتی که ذوالقرنین خودش نتیجه این کار را دید، گفت: این رحمت است از جانب خدای من. خدا این را به من داد. این از جانب من نیست، بلکه از جانب الله است. بعد از این ذوالقرنین یا کسی دیگر گفته باشد: وقتی که وعده پروردگار من فرا رسد، این مانعه به زمین یکسان می شود. یعنی که این مانعه موقتی است. ذوالقرنین این یک انسان هست که شخصیتش پورا معلوم نیست و درباره کی بودن او عالمان امروزه سه نظریه را به وجود آوردند. یکی از ترجمانهای قرآن به زبان انگلیسی عصر گذشته، عبدالله یوسف علی، میگوید که ذوالقرنین این اسکندر مقدونی باشد. این نظر خیلی زود به همه جا پخش شد، هرچند این خطا هست و بسیاری هم فکر کردند که اسکندر مقدونی ذوالقرنین می باشد، هرچند این نظریه 100% خطا هست. و از همه مهم آن که اسکندر بت پرست بود. او به بت‌ها سجده میکرد، حالا آنکه الله درباره ذوالقرنین در قرآن ستایش کرده است. دومین نظریه میگوید که ذوالقرنین این شاهنشاه فارس کوروش کبیر می باشد که سالهای 630 پیش از میلاد زندگی کرده است. آنها میگویند که این شخص امپری خیلی بزرگی را اداره کرده است. اما در اینجا نیز بعضی نافهمی‌ها هست، زیرا کوروش کبیر نیز بت پرست بود و همه خلق‌هایی که در زیر اطاعت او بودند آنها را اعتراف میکرد. و نظریه سیوم این دارا یک یا اینکه داریوش یک می باشد. اون نیز سرزمین های زیاده را اداره میکرد و شخصا خودش در همه محاربه های دوردست شرق و غرب بود.
یکی از فرق اساسی داریوش از اسکندر مقدونی و کوروش کبیر در آن است که او یکتاپرست بود. از روی ماخذهای تاریخی او مونوتئیست بود، یعنی به یکه بودن خدا باوری داشت و اینچنین او را خیلی دوست و احترام میکردند و عدالت خودش مشهور بود. بجز این با نوشتجات‌های هست که گفته است من شاه داریوش که خدا به من قدرت داده است، یعنی به طرز دیگر گفته ایم این رحمت است از جانب خدا. خیلی ما کم وام خوریم که شاهان عصر گذشته گفته باشند که این قدرت از جانب خدا است که به من داده شده است. مثلا اگر فرعون را گیریم به همه اعلان کرد که او خدا هست. این چنین قید کردن ضرور است که باز یک عکس دیگر وجود دارد که داریوش با کلاهی که به او دو شاخ دارد هست. همه این دلیل ها این موجوده به فایده داریوش کرده می شوند. بعضی ها می گویند که دارای یک آتش پرست بود و باید گفت که در آن زمان اسلام وجود نداشت و داریوش به خدای یکتا که آن را اهورامزدا می نامیدند باوری داشت. ذوالقرنین این تخلصش را از حساب داشتن کلاهی که دارای دو شاخ داشت هست. عادتا داریوش با کلاهایی که دو شاخ دارد تصویر شده است، یا این که وی منطقه های و شرق غرب را اداره میکرد، یعنی دو شاخ. به هر حال ما با پرگی گفته نمیتوانیم که شخصیت اساسی ذوالقرنین کی می باشد. و اگر شما یگان فکر عقیده عاید به این موضوع داشته باشید می توانید در کامنتاری نویسید تا دیگرها هم از این معلومات ها آگاه گردند.